بسم الله الرحمن الرحیم. درباره دینداری مطالب در خدمت شما بیان میکردم. سه دنیش بیان کردیم و چهارمیش بیان منم کی از تمام کده خطرناک که کمری اسلام را میده کرده و ما دمنی لابلا کلمات خود دمنی سه ویدیوز دیگه بیان کردم که دین را که برباد مونه، دین را که نابود مونه، او دینداری سطحی است. او دینداری که ظاهر دین را میگیره، پوست دین را میگیره، مغز دین را نمیگیره. امام علیه السلام را قبول مونه، ماتم امام علی مقام را مونه، عزاداری امام علی مقام را مونه، در منی مجالس شرکت مونه. لیکن اگر امام مگمر خمس بیری خمس را قبول نداره. اگر امام مگه که در منی عرصه خو زن و مرد باید مخلوط باید نباشه، محرم و نامحرم باید مخلوط نباشه، یک جای باید نباشه، گانه گوش کدو حرام است، گانه های الله و لعیب و غیره. اینجا دیگه اینها کسته دیگه پای خوب است میکشن. او یک دین رو یقدر سخت نگه، دل انسان کسته پاک باشه. در زمان اینجا ما نوت کدم در زمان هارون رشید یک مرجعه بودن، یک طایفه بودن که اینها امیر مفتن که دل انسان پاک باشه. دیگه بعضی وقت در منی سوسایتی خو افراد ها رو میگردیم که دل انسان پاک باشه. کدی زنی بیرار خو انسان فری استایل گپ میزنه، کدی بچه تاتی خو فری استایل گپ میزنه، که دختری تاتی خو یا دختری خالی خو فری استایل کسته گپ میزنه. از بعد میگه اینها خوب نیست، نه او دل تو پاک باشه، ما نیت میجی کسته ایتر نرفته. اینها مو دینداری سطحی است که بسیار خطرناک است. در حالی که اسلام مگه وقتی که تو کد زبان خو کد عمل خو باید که دین را قبول کردی، که دل خو حتی که قبول کردی، این سه چیز لازمیه دیگه خواسته. یعنی هم دل باید باشه، هم زبان باید باشه، هم عمل باید باشه. نمیشه که ما در منی سوسایتی به حجاب را بینگرنی بگه او چرا تو به حجاب هستی، مگر تو ذهن تو پلیت است، تو ذهن تو کسته مردار است، تو ذهن تو کسته غلط است. دیده در منی سوسایتی خو منی فیسبوک هم موازی مسائل ها را بعضی ها نادان افراد ها را میگرنی که دین را فقط ظاهر شیر گرفته و باور کن در منی صدر اسلام امید دینداری ظاهری بود که اهل بیت علیهم السلام به ظاهر مشتری نداشت. به ظاهر امام حسین علیه السلام یا دیگه امام های از افرادهای مخلصی که باید در تعداد زیاد کچی همراهی میکردن نبودن. خب علی در مقابل امام حسین در سرزمین کربلا بسیاری از افرادها 30,000 فوج یا کم و زیاد که بودن، خب اینا مسلمان بودن دیگه، اینها هم نماز میخواندن، اینها بعضیش منفعت طلب بودن، دینداری منفعت طلب که ما پیش دفعه گفتم که فایده سوچ میکردن، مانند خولی، مانند شیرین، مانند عمر سعد ولی انسان. لیکن بسیاری از افرادها اینها به ظاهر دین را گسته قبول داشتن، لیکن او دین جامعی و دین حقیقی یا معرفت حقیقی را که باید میداشتن او را اینها نداشتن و در مقابل امام قرار گرفتن. امروز هم در من سوسایتی از مومی است. بعضی اوقات آدم از قوم پرستا، سیکولرز افراد، از کمونیستا و از کامریدا و غیره از نه موی گلایش نداره. اینها کاش می که اینا فیک آیدیز و یا کدی ریال آیدیز کو باید دین را کسته پایه هایش سوس کنه. لیکن از وقت زیادتر انسان مین کرنه که دیندارهای در نماز هم شریک میشن، در مسجد هم مایان، مزاداری هم مونن، مجلس هم کسته گوش مونن، در ماه مبارک رمضان دعا هم میخوانن. لیکن اینها هم مایا در خلاف بعضی از اقدارهای دینی یا مثلا بعضی از مسائل هایی که اجتماعی حقوق پذیر میشه اونجا مایا اینا باقاعده کسته نظر میده و غلط نظر میدن و بسیار سطحی نظر میدن و بسیار زود نظر میدن و زود فیصله مونن. مسائل ها را کسته باید دقیق کسته توق کنه او را توق نمونه. لذا کمر اسلام خود اشاید دینداری سطحی، دینداری که پوست دین را گرفته، مغز دین را نگرفته، اینها کمر اسلام را میده کرده. لذا بعض اوقات عزیزان من جوان های عزیز که اگر سمینارها گرفته موشه، کانفرانس گرفته موشه، کلاسیس برگزار مونه علما، شما باید برین واقعا یا حداقل کتاب ها را خود شما مطالعه کنین، حداقل خودتون شما دیسکشن کسته کنین، حداقل خودتون شما امی ویدیوز که موجود مونی امین ها را کسته توخ کنین و سلسله وار دروس جور میشه درباره حجاب بحث کردیم، درباره دین و سیاست مو ویدیوز جور کردیم. خب اینها را برین مطالعه کنین تا در این آخر زمان که عقاید مردم و اعتقادات مردم مورد هجوم قرار میگیره، مورد حمله قرار میگیره، از مو یعنی خود محفوظ کنین، یعنی محفوظ بیلی. خاصا جوان ها ما مخاطب هستم
بعض اوقات میگن انسان در سمینارها خواهرها زیاد مای الحمدلله، لیکن جوانها تعداد چی کم است، بچه‌ها تعداد چی کم است، اونها باید زیاد کسته باید و ان شاء الله از بعد برنامه‌های مو امیدوار هستیم که یک جای اتحاد علمای اسلام که جور شده برنامه‌های صحیح مو داشته باشیم و اینتر پیغامات دینی که است به طوری وسیع پیلاو شونه تا مردم از مو نسبت به دین خو اما مغز دین را که است داشتی برسه نه پوست دین را. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.